يفقه قولی الهی ینطقنی بالهدى و الهمنی التقوی. هدیه به پیشگاه با عظمت سید الشهدا صلوات الله علیه صلواتی هدیه کنید. اللهم عرض ادب به ساعت مقدس و مبارک حضرت بقیت الله الاعظم، روحی و ارواح العالمین له الفداء، و عجل الله تعالی فرجه الشریف و رزقنا الله رؤیته و زیارته و الشهادت بین یدی. صلوات دیگری محبت کن. یکی از موضوعات بسیار مهم که نقش اساسی در حرکت سید الشهدا صلوات الله علیه داره، نسبت ما با روایت از کربلاست. ما قبلا در موضوع فاطمیه 20 و چند جلسه راجع به جنگ روایت ها در فاطمیه عرایضی داشتیم. اونها رو نمیخوام بیان کنم، کسی بخواد ادامه بده این بحث رو اونجا هم میتونه دنبال کنه. یه بحث بسیار مهم در اعتقادات، در ارتباط ما با سید الشهدا، نحوه مصرف ما از تاریخ عاشورا، نسبت امروز دینداری ما با سید الشهدا علیه السلام و خیلی موارد دیگه است. بحثش هم خیلی گسترده است. از خدا میخوام که خدا توفیق بده بتونم در این چند شب لبش رو عرض کنم. شروع بحث اینجایی که الان میگم نیست، ولی مثل اینایی که یه تیزری میرن یه لحظه اون نقطه حساسش رو میگم، شما ببینید بحث به کجاها میخواد برسه. بین کسانی که خیلی انقلابی هن، حزب اللهی هن، با کسانی که انقلاب رو نامشروع میدونن، تو ماجرای سید الشهدا تفاوت نگاه هست. یکی از اونا لفظ قیامه. انقلابی ها میگن قیام حسینی سلام الله علیه. اون یکی ها برای اینکه این قیام بعداً توسعه پیدا نکنه، ازش شهادت و اینا استخراج نشه، از اون بیخ نظریه قیام رو نمیپذیرن. خوب دقت کنید تا من منتها نقطه شروع بحث رو اینجا قرار نمیدم. حکایتمون بود گفت از آن بگو، گفت از کجا؟ گفت از اول دینگ دینگ کرد. من از اون دینگ دینگه میخوام بگم، چون اون دینگ دینگه ای روشن نشه بحث اینجا گم و گور میشه. بحث ما اصلا سیاسی نیست. میخوام بگم انتخاب اون نگاه معرفتی کاملا نقش سیاسی هم داره، به امروز ما هم بستگی داره. امام حسین نهی از منکر کرد یا نه؟ بعد ازش میخوام یه نتیجه ای بگیریم. یا امام حسین فرار کرد، امام حسین تقیه کرد، امام حسین میخواست مثلا فرض بفرمایید که هر کاری که 10 نظریه هست، نمیخوام یک یک بگم. اون نگاه سیاسی ادعی که مثلا عده موسومن به انجمنی یه نگاهی به انقلاب دارن، یه عده حزب اللهی بسیجیان یه نگاهی به انقلاب دارن، دعوای اینا درسته الان در لایه سیاسته، ولی در مقطع تحلیل عاشورا به خاطر قوتی که دیشب عرض کردیم ما با یهودیا، مسیحیا، با سنیا، با وهابیا تو خیلی از امور شاید نتونیم حرف بزنیم، به هر کدوم به یه نسبتی کم و زیاد. ولی من یقین دارم راجع به مباحث دیشبمون که یک نفر نجات یک انسان براش مهمه، به هر گبری حرف بزنی وا میره. و من معتقدم اونا اگر دارن تو افسانه هاشون، تو فیلم های خیالیشون رو کنن، تمام این سوپرمن های مختلفی که اینا خیالی غربی ها درست کردن، یه آدم درب داغون شهوتران کثیفه که یه ذره میخواد نجات بده دیگه. جذاب انقدر که 1000
میلیون دلار میفروشه. 6-8 هزار میلیون دلار یا 6-8 میلیارد دلار هم این ابزار و اکسسوری و نمیدونم این گیفت میفت و این چیزای اون فیلم میفروشه. 9 میلیارد دلار فروخته. چیزی که مردم پول بابتش انقدر تو دنیا بدن یعنی جذابیت داره. چیه تهش چیه؟ نه عشقش این شکوهو داره که تو کربلا هست، نه نجات بخشیش. ما اینجا از اون نقاطیه که اتفاقا ما بی‌عرضه بودیم. اگر اونا همچین تخیلی داشتن این واقعیت ما رو، اونا میتونستن تخیل کنن، چون ندارن. باهاش دنیا رو گرفته بودن. ابزار قدرته. چون یه ایده است. شما میدونید که تو مسائل اجتماعی خود ایده برنده است. اصلا میگه تو این موضوع ایده چیه؟ اصلا کسی ایده نداره که بخوایم با هم رقابت کنیم. میگه برای اداره این مسجد ایده چیه؟ میگه من نمیدونم، حالا میریم جلو ببینیم چی میشه. میگه پس تو به درد مدیریت مسجد نمیخوری. یه نفر کلا ایده داشته باشه اون مدیر خواهد شد، تو بقیه تعطیلن. الان تو حکمرانی ما تو کشور بسیار از مسئولان ایده ندارن و هر کس ایده داره 20 ساله بهش پست گنده میدن. ادعا میکنه که ایده داره، حالا که ایده‌ام خوب نیست. خیلی قدرت داره سیدالشهدا. شما مصرف کنی درست یا غلطشو فعلا کار نداره. امام حسین را برای انقلاب، اون انقلاب مستحکم خواهد شد چون پشتش گرم. و اگر اونو مصرف کنی برای مثلا فکر انجمن حجتیه، او پشتش گرم خواهد شد. لذا مسئله مهمه. تو جزئیات شما دیدید، مثلا فرض کن درس مذاکره بگیریم یا نمیدونم هیهات من الظله، شما کدوم گزاره یا کدوم صحنه، کدوم سکانس، کدوم زاویه دوربین رو در کربلا سر دست تابلو کنی؟ مثلا اونجا یه تابلو کردی دیگه. خب چند تا جمله راجع به کربلا ما داریم. شما اینو امسال تابلو کردید دیگه. شمایید که تیترش کردید. هیئت بغل یه چیز دیگر رو تیتر کرد. حالا چقدر این اصالت داره؟ این جاش تو کربلا کجاست؟ این 1% یا 80% فرق میکنه دیگه. اینی که شما به چیز ضریب بدی، بهش اهمیت بدی، داری واقع را اونجوری که دوست داری بازنمایی میکنی. خیلی بحث مهمیه. ما که اصلا کلن رسانه‌های داخلی و خارجی ما رو دیشب عرض کردم برامون خبر تولید میکنن. خبر اهم مهم، بی اهمیت مهم میشه، مهم بی اهمیت میشه. حالا کیا دنبال اینن که حق را بازنمایی کنن، کیا جناحشون، فکرشون، پولی که گرفتن، ایناش به ما ربط نداره. نکته اصلی چیه؟ نکته اصلی اینه که کربلا سیدالشهدا برای ظرفیت عظیمی که داره، شما کافیه 40 بری میبینی که شیعه و سنی و صوفی و مسیحی و یهودی و بت پرست و بودایی و اومدن. جذابیت داشته که اومدن. وگرنه مثلا تو بیابون راه رفتن چه جذابیتی داره برای یه نفر از اروپا بیاد تو بیابون راه بره؟ باید انقدر داشته باشه که بکنه، بیاد التماس کنه، دعا کنه من طلبیدشم بیام، گریه کنه تو مسیر. ما غافلیم. لذا کدام حسین ابن علی، کدام کربلا، کدام دین، اینا مسئله اصلیه. من خواستم بگم که اینا آثار جدی اجتماعی، فرهنگی، سیاسی داره. اگر کربلا را یک عدالت خواهی و مبارزه با ظلم ببینی، صرفاً یک فضاست. کربلا رو در عزاداری فریز کنی که عزاداریش هم بسیار مهمه، نجات بخشه، اما در اینجا نگهش داری، یک فضاست. نسبت اینا با هم چیه؟ ما کدوم امام حسین رو دوست داریم؟ ما سعی میکنیم امام حسینی را که دوست داریم بسازیم یا امام حسینی که هست را باهاش نسبت برقرار کنیم. خیلی بحث حساسه، بنابراین مهمه. عرض کردم ما وارد مباحث سیاسی اجتماعی نمیشیم، اما این بحث کاملا مباحث سیاسی اجتماعی داره. یعنی شما ف بگی تا فرضات رفتی، تو انتخاب ف باید دقت کنی.
گاهی هم که شما ببینی شوت‌های چرخشی زده میشه، حرف کج و کوله زده میشه، یه حرف نچسبی زده میشه، علتش اینه که میدونسته یه فی باید بگه تا فرهزادش رو قبول داشته باشه. و خدا نکنه که ما خودمون رو سر کار بذاریم. منافقان می اومدن میگفتن نمیفهمن، اینا نمیفهمن. ما میریم به مسلمان‌ها میگیم ما با شماییم، به بت پرستا که میگیم با شماییم. خدا میفهمه الا انهم هم السفها. سفیه خودشونن که عمر خودتو داری میبازی. تو خودت این وسط چی کاره ای؟ تو تیم کی هستی؟ ما کدام امام حسین رو باهاش مواجهیم؟ چگونه امام حسین را بشناسیم؟ ما هیچ کدوم کربلا نبودیم. آدمی که مستقیم کربلا را دیده باشد هم ندیدیم. درسته؟ ما ایمو تلقی و روایت از کربلا. اینجا روایت حدیث نیست آقا. یعنی شما بگن آقا کربلایی که شما میشناسی چیه؟ من اگه وقت بود یکی یکی میپرسیدم کربلا از نظر شما چیه؟ اگر میپرسیدم سر کلاس اگه این کار کنیم خواهید دید که 30 تا حرف زده میشه. این همینجوری که ما هم نشستیم کربلا همون با هم فرق میکنه، امام حسین همون هم فرق میکنه با هم. حالا کدومش درسته کدومش غلطه؟ خیلی بحث حساسه، اساسیه، مبانی ماست اصلا، پس مهمه. منتها من از دینگ دینگ اذان شروع میکنم. چرا؟ چون قشنگ ببینید بحث از کجا شروع شد. هر جایی هم تو این بحثا گیر بود من خیلی خوشحال میشم از اینکه شرایط چون در اول محرمه نیست که شما ورود کنید تو بحث، اون وقت دیگه باید آقا حنیف بگیم بره استراحت کن. لذا شما نامه بدید، متن بدید، من فردا عرض میکنم. ای بلد بودم، بلدم نبودم میگم، نخوندم، نرسیدم. خوبه که تعامل کنیم، یعنی یه چیزی بنویسید، چه نقد چه سوال، اگر شد به بحث لطمه نمیزد عرض میکنم. حالا دینگ دینگش کجاست؟ دینگ دینگش اینجاست. باز این زاویه رو داشتید، عقب گرد میکنم، یه سوال دیگه مطرح میکنم. اسلامی بودن این وصف به چیه؟ مثلا حکومت اسلامی، چی نباشه اسلامی نیست. فعلا فکر کنیم. مثلا فرض بفرمایید که مناسک اسلامی، اعتقاد اسلامی به چیه؟ به اعمال ظاهریه، به مناسک، مثلا نماز و روزه و حج و اینا، حتی مالیات مثل زکات و خمس و اینا برپا باشه، اون جامعه اسلامی دینیه یا طاغوتیه. مثلا فرض کنید موضوع فقط توزیع ثروت یه حدی، اون وقت اگر شما بگی توزیع ثروت خیلی مهمه، که منم قبول دارم تا حدی مهمه، ولی اصل آیا هست یا نه میخوام فعلا با هم فکر کنیم. در دوره متوکل و دوره هارون از نظر اقتصادی اکثریت جامعه اسلامی در اوج رفاه بودن، ولی بیشترین مبارزه ائمه مال همون دوره است. وصف اسلامی به چیه؟ خب اگر بگیم وصف اسلامی در حکومتی است که هیچ گونه در هیچ یک از مراتب طبقات اسلام نقض نمیشه، این تا به حال وجود نداشته. زمان پیغمبرم بالاخره یه آدمی توی دهی یه اشتباهی کرده، ظلمی کرده. زمان امیر صلوات الله علیه هم استثناءاتی بوده، کاری خرابکاری میکردن، مجازات میشدن. آدمی ناحق کشته شده، حالا دیه‌ش هم که بدن دیگه اون آدمی که زنده نمیشه، بابای اون بچه‌ها دیگه زنده نمیشه، حالا دیه گرفت. این که ظلم صورت گرفته، امیرالمومنین ظلم نکرد. درسته که زمان امیرالمومنین صلوات الله قابل قیاس با پس و پیشش نیست، ولی قتل خطایی بوده دیگه. به چی میگن اسلامی؟ چه میزان ظلم در چه سطحی انجام بشه و چه ظلم هایی اینو از اسلامی وصفش رو تبدیل میکنه به طاغوت. این رو فعلا فکر کنیم. برای اینکه ببینید که این موضوع مسئله جدیه، چند تا جمله بخونم. میگه که فَإِنِ احْتَجُّوا بِمَا تَوَاتَرَ مِنْ اسلامه، یعنی اسلام امیرالمومنین،
میگه اگر شما بگی امیرالمومنین اسلامش خیلی واضحه که اسلام آورده، تواتر داره، همه میدونن امیرالمومنین مسلمانه، هجرت کرده، جهاد کرده، فقط تواتر ذالک عن هؤلاء، میگه دشمناش هم همینجوری متواتر اسلامشون، بل تواتر اسلام و معاویه و یزید و خلفا بنی امیه و بنی العباس. معاویه هم اسلام آورد، شهادتین گفت، نماز میخون، خطبه جمعه میخون. یه اختلاف اجتهادی در شیوه نماز هم اگه بود بین فقهای خودتون، الان سر اول محرم بین فقها ما اختلاف نظر دیگه که رؤیت هلال با چشم غیر مسلح شد نشد، الان اختلاف دیگه ها، هیچ طوری هم که نی، میگه اختلاف اجتهادی دیگه، این که مهم نی. خب نگاه کنین وصف اسلامیت رو به چیا میگیره؟ میگه معاویه هم نماز میخونده، نمازها میخونده، خطبه هاشو جمع کردن هست، قرآن میخونده، تفسیر میکرده. حالا خیلی مفسر بود، من همه منبری باید عالم باشم، بازم کاشانیه، کم سواد، بی سواد، یه مسلمون که هست که. بل تواتر اسلام معاویه و یزید و خلفا بنی امیه بنی العباس، اینا همشون مظاهر اسلامی رعایت میکردن، حج میرفتن، زکات میدادن، زکات جمع میکردن، صلاتهم و صیامهم و جهادهم للکفار، با کفار میجنگیدن، نماز میخوندن، روزه میگرفتن. اسلام بود. ابن تیمیه گفت. خیلی تعجب نکنید طرف میگفتش که گفتم کدوم شهر کشور زندگی میکنم؟ فلان کشور. خیلی خوبه، اینجا قممون رو میزنیم، لخ میشیم، سینمون رو میزنیم، همه چی حله. گفتم خب اسلام یعنی قمه میزنی، سینه میزنی، همه چی حله؟ خیلی تعجب نکنید که ابن تیمیه حرفو زده. اینجا ممکنه ابن تیمیه اشتباه، تو ابن تیمیه اشهد ان لا اله الا الله هم میگفته دیگه، شهادتین که گفته ابن تیمیه حتما، یعنی همه جملاتش که غلط نیست که. گفت همه چی حله، ما تو فلان کشور هستیم، حالا چند ماه از سال نمیایم بیرون چون تابستون که میشه همه لختن، ولی ما قممون رو میزنیم، کسی به قممون کار نداره، قممون رو کار نداره دیگه ما مسلمانیم. اسلام به چیه؟ باید فکر کروش. سید الشهدا مسئلهش چی بود؟ چیکار می‌خواست بکنه؟ وای به حال کسی که به خاطر دفاع از انقلاب یا به خاطر زدن انقلاب امام حسین رو باز تعریف کنه. این خیلی خیانت. ما باید امام حسین را سعی کنیم بفهمیم، بعد به هر چی رسید. قبول دارین؟ نه اینکه از این ور بیایم. اگر اسلام به همین مناسک واقعا دیگه دست بسته و دست بازش اختلاف اجتهادیه. اومدیم و یه فقیهی هم از میان شیعیان گفت دست بسته نماز بخونه، میگه خارج از اسلامه. فقیه اگر بود، حالا من میدونم اینجا جزئیاتی هست، وارد اون جزئیات نمیخوام بشم تا بس پیش بره. نگاه کنید چی میگه. اون جلد یکم این چاپ 4 جلدی بود، این جلد 4مشه، تو جلد 9 جلدیش جلد 8مشه. میگه در صحیحین ما آمده از جابر ابن سمره، جابر پسر سمره ابن جندب، ان النبی، یعنی از پیغمبرم نقل کرده، لا یزال هذا الامر عزیزا، این حکومت، این دین عزیز است، عزت داره، نستوه، شکست ناپذیره، مورد تاییده، الاثنی عشر خلیفه، تا 12 خلیفه، کلهم من قریش، که همشون از قریش، یا 12 امیرن به جا خلیفه. لا یزال الاسلام عزیزا الی 12 خلیفه. اسلام عزیزه، اسلام عزت داره. هاکذا کان، میگه اینجوری بوده. اون 12 تا کیان؟ میگه فکان الخلفاء ابوبکر و عمر و عثمان و علی سلام الله علیه، ثم تولا من اجتمع الناس علیه و صار له عز و منعتون. بعد از این 4 تا خلیفه، بعد کیا بودن که عزت داشتن، اقتدار داشتن، حکومت قدرتمند داشتن؟ 5می کیه؟ معاویه.
و ابنه یزید ثم عبدالملک ابن مروان و اولاده الاربعه، 4 تا بچه‌اش، بینهم عمر بن عبدالعزیز. این شد 12 تا. بعد ذلك حصل فی دولت الاسلام من النقص ما هو باق الی الان. دیگه بعدش دیگه عزت نیست. تا وقتی علی ابن ابی طالب حاکم بود یا یزید ابن معاویه حاکم بود عزت بود. بعد از این 12 تا دیگه عزت نیست. ملاک عزت چیه؟ با این نگاه حاج آقای ابن تیمیه اصلا قابل تفسیر نیست کربلا. خوشی زیر دل امام حسین زد. درسته؟ همونجور که حکومت علی ابن ابی طالب بود صلوات الله علیه، پس پیش هم بود دیگه. اون جاهایی که اقتدار بود، اکثریت جهان اسلام دستش بود. این ملاکه. ملاک اینه که چقدر قدرت داشته باشه و چقدر معارضهاشو تضعیف کرده باشه. امام حسن اسم نبرد، دیدید؟ چون خیلی قدرت نداشته. با این تفکر بعضیا خود امیرالمومنین هم خلیفه نمیدونستن. نه اونم زمان اونم اختلاف شد. بخاری جایی در تاریخ اوسطش وقتی خلفا رو ذکر میکنه که هر خلیفه چقدر حکومت کرد، میگه خلیفه اول 2 سال، خلیفه دوم 10 سال، خلیفه سوم مثلا 12-13 سال، 5 سال فتنه بود، یعنی خلیفه نداشتیم. 20 سال بعد معاویه، 3 سال یزید میره. یعنی ملاک چیه؟ نظرشون چرا عوض شد؟ چون رو ملاک رفته. میگه ملاک اینه که حکومت قوی باشه. حکومت که قوی باشه عزت هست. قدرت که باشه عزت هست. تمکن که باشه عزت هست. مثل اون که میگه میریم اونجا قممون رو میزنیم، تمکن این کارو داریم، حل همه چی، ما دیگه چیزی نمیخوایم. که انما آمدیم در این دنیا که قمه بزنیم بریم. من الان بحثم نقد قمه زنی نیست تا فرض کن میگفت گریه میکنیم میریم. خب اسلام یعنی گریه کردن. سید الشهدا صلوات الله نمیتونه یه گوشه خودش بشینه برای اصحاب مادرش گریه کنه توی قاری. این فهمی که ابن تیمیه داره مشابهشو خود ما هم داریم. مثلا این مثالایی که عرض کردم. کدومش درست؟ اگر ملاک اقتداره، خب هارون که از همه اینو مقتدرتر بود. میگه خب 12 تا پر شد. روایتش گفته 12 تا. وگرنه هارون از همه اینا مقتدرتر بود. هم قدرت حکومتش بیشتر بود، هم اقتدارش بیشتر. پس یه زاویه دوم بحث اینه. زاویه اول بحث اینه که ما دنبال اینیم که ببینیم ما با کدوم روایت، با کدام حسین ابن علی، کدوم حسین واقعیه، کدام کربلای واقعیه، کدام حسین سلام الله علیه، کدام عاشورا، کدام کربلا. استثنایی است، حادثه است، تکرار نشدنیه، فرهنگ مستمر، قابل بازنماییه، قابل الگوبرداریه، سر ناشناخته تکرار نشدنیه. هر کدوم بدی نتایج عملیش کاملا فرق میکنه. این یه زاویه بحث. من برگشتم اومدم یه زاویه بحث دیگه هم باز کردم که شما سوال تو ذهنتون باشه. سوال دوم اینه که اصلا اسلامیه یعنی چی؟ میگه آقا ما توی مثلا دانمارک زندگی میکنیم، عزاداری میکنیم، کاری ندارن، همه چی حله. من اصلا توقعم از دینی بودن اونجا همینقدر کافی. خب توقع چقدر درسته یا غلطه؟ درسته شاید، اصلا من کار ندارم. اینم همینو میگه. میگه آقا اگر علی ابن ابی طالب نماز بخون روزه میگرفت، حالا پر نمازتر و پر روزه تر و پر اشک‌تر بود، معاویه هم توی ساعتی نماز بخون روزه میگرفت. یزید هم اینطور. ولید ابن عقبه حالا شما نمازتون قضا نمیشه، حالا اونم یه دفعه غلط زیادی کرد، کوفتی خورده بود، ولی اومد نماز خوند که 4 رکعت خوند نماز صبح دیگه. تارک صلات که نبود. این همه آدم نماز صبحشون قضا میشه، حالا اون تازه قضا هم نشد، اومد خون، اشتباه غلط زیادی کرد، گناه کرد، یه فسقی بود. شما غیبت نمی‌کنید، الغیبت اشد من الفلان. اینم اون فلان انجام داده جای الغیبت. اسلامیه دیگه.
چیه ملاک اسلامی بوده؟ این دوتا زاویه بحث رو داشته باشیم. ما میریم از دینگ دینگ از آن شروع میکنیم. خدا در قرآن کریم یه چیزی فرموده که ما بعداً باید به این برسیم که اصلاً ما باید حق مدار باشیم یا باید چیچی مدار باشیم. حق و باطل رو چجوری بشناسیم؟ حق و باطل معیار ثابت داره. حق و باطل متن گزاره متنیه. حق و باطل شخصه. خدا به فرشته ها که فرمود اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم، به ملائکه فرمود اسجدوا لآدم فسجدوا، سجده کردن، الا ابلیس. اینجا ابلیس از ملائکه هست یا نه؟ این الا به قول طلبه ها این استثناء مفرقه، یعنی این که استثناء کرده از اون جمع قبلی نیست. یه فسجدوا الا ابلیس، مثل این که میگه که همه عزاداران ساعت 11 مسجد را ترک کردن بجز این بقالیه سر خیابون. توجه میکنیم گاهی میگه همه ترک کردن جز این آقا، خب ایشون جز عزاداراست. گاهی میگه همه ترک کردن جز اون بقالیه. دو جوره. اینجا کدومه؟ اینجا اون جوره بقالیه است، چون داره که اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا کرد و استکبار کرد و کان من الجن. حالا اینجا دعواست این کانه یعنی چی؟ شیخ توسی یه بحث داره، آیت الله جوادی یه بحث داره. من دوران جوانی چنان که افتد و دانی 1 ماه بحثم این آیات سجده ابلیس بود. 1 ماه شب تا صبح نسکافه میخوردم که خوابم نبره و تفاسیر رو نگاه میکردم. بعد از 1 ماه زخم معده گرفتم، بحث متوقف. خیلی یعنی 10 حرف اینجا هست، ما اونا رد میکنه. این کانه یعنی چی؟ کانه یعنی ساره یعنی چی؟ حالا اونی که مشهور معروفه میگن اینطوریه، میگن ابا و استکبر و کان من الجن. شیطون ابا کرد، استکبار ورزید، از جن بود. 2 جا تو قرآن خدا بهش میفرماد که ما منعک الا تسجد اذ امرتک. وقتی به تو هم قاطی اونا عبادت میکرد لذا امر به اونم رسید. برای چی تو سجده نکردی؟ میتونست جواب بده خب من که جز فرشته ها نیستم داداش. گفتیم قلنا للملائکة اسجدوا، من که جز ملائکه نیستم که خدا بهش بگه نه تو هم سجده کن، بگه ببخشید چشم سجده میکنم. خدا اصلا بابشو واس کرد که این بگه اشتباه کردم. خیلی وقتا به ما هم این کارو میکنه خدا. این حواسم نبود نشد، ساعتو کو کرده بودم ولی خواب موندم. من بی لاوالی نبودم برای نماز که. یه جای دیگه فرمود که استکبرت ام کنت من العالین، استکبار کردی یا جز اون عالینی هستی، عالیهایی هستی که نیاز به سجده، اونا امر به سجده نشدن. که شیطان بگه منم جز عالینم، بگه بیشیم بریم بابا عالین چه کفش عالینم نیستی سجده کن. یعنی بنابراین اینه که آدم‌ها را بی خودی ما مجازات نکنیم. منتها شیطان یه جوابی داد، گفتش که خدا میگه سجده کن. حالا سجده کن یعنی به آدم سجده کن، یعنی به احترام آدم به خدا سجده کن، هرچی. چند تا راه داشت شیطان برای فرار. بگه نشنیدم، بگه خط رو خط شد، بگه دستم بند بود الان میرم سجده، بگه من از عالینم، بگه نه نیستی سجده کن، بگه من که از فرشته ها نیستم، بگه میدونم بابا ولی سجده کن. اینا نشد. جوابی که داد این بود انا خیر من. برای چی سجده کنم؟ بینیم بابا من بهترم. آقا اصلا مسئله این نیست که تو بهتری یا نه، میگه سجده کن. خدا میگه سجده کن، یا میفهمه یا نمیفهمه. خدا این نفهم که به درد نمیخوره. اگر هم میفهمه که میفهمه دیگه، میگه سجده کن. انا خیر من خلقتنی من نار و خلقته من طین. حالا این وسط واقعا آتش از خاک برتر است. این چه قیاسیه؟ پفک از چیپس مهمتره. آتش از خاک برتره. چرا برتره؟ ملاکش چیه؟
اصلا برتره. مگه گفت چون او برتره؟ گفت سجده کن. اگر به جای آدم گفته بود اسجدوا این شن و ماسه هم باید سجده میکردی. اسجدوا هر کوفتی باید سجده میکردی. خدا گفته دیگه. اگه خداست درست گفته. این استکبار کرد. یعنی مشکل ابلیس علم نبود. نشنیدم یعنی علم. بگه نست. جزء عالین بودم من جزء مستثناهام. بگه نه بابا نیستی. اینا یعنی مشکل علمی داشتم. نفهمیدم. من صدا میکنم میگه برای چی تکلیف ننوشتی؟ میگه به خدا این خط رو خط میشد تو این شاد من نیومد که من مشق دارم امرو. میگه باشه پس پررو نیستی. نیومده. یه مشکلی پیش اومده. نفهمیدم. رئیس میگه چرا این کار نکردی؟ میگه تو کارتابلم نیومد، تو اتوماسیون نیومد. ولو نشونش بدیم که اومد، میگه چشم من افتاده. یعنی من نفهمیدم. یه اعتذاریه دیگه. میگه پس دیگه تکرار نشه انجام بده. اما اینا نگفت. مثل اونیه که میگفت مدونم. گفت فهمیدم، شنیدم، ولی نمیخوام، چون من بهترم. یعنی اینجا این استکباری که شیطان کرد مسئلهش علم نبود. بگه نمیدونستم که خدا گفت. خب خدا که همینجوری تو قرآن آیاتو نمیاره بر ما قصه تعریف کنه. گاهی ممکنه خطاب به من باشه و من نقش شیطان رو بازی کنم. ما یه بحثی داریم به نام کفر ورزی که خیلی بحث مهمیه. این ساعت چند آقا معلوم نیست چنده. 1 و 2 دقیقه. 10 دقیقه 10 9 و 5 6 دقیقه من یه سیخی بزن. 10 و 5 6 دقیقه. یه بحثی داریم اسم کفر ورزی که این روح هدایته. اونم اینه که شما حقیقتی را بفهمی و انکار کنی، یا حقیقتی که متوجه نشدی. تا وقتی چیزی رو متوجه نشدی امکان عذرخواهی هست. قیامت ببرن ما رو بگن ببین تو 17 رکعت تو روز نماز میخوندی ولی باید 27 رکعت میخوندی. به مولا من فهم کردم 17 رکعت باید. این توضیح المسائل مرجعمونه. ببین میگه آره مرجعت هم متوجه مثلا فرض کن آره اگه یه بار دیگه اومدی تو دنیا در یه دنیای دیگه حواستو جمع کن. میگم چشم، مجازاتم نمیکنه چون میگم این 17 رکعتمو خوندم، میدونستم من 51 رکعته. خب اون دیگه نگفته بودی که واجبه، اما 10 تا بخوای اضافه کنی روزی نیست، جایی به من نرسیده. تا وقتی شما چیزی ها ندونی امکان بخشش هست. لذا ما سنی، یهودی، مسیحی، زرتشتی، گاو پرست، بت پرست اگر حقیقت را نفهمیده باشه، به فرض اگر حقیقت را نفهمیده باشه، تحقیقاتشو کرده ولی نفهمیده، این امکان نجات داره. کی امکان نجات نداره؟ اونی که توجیه نداره، یعنی حقیقت رو فهمید، جحدوا بها و استیقنتها انفسهم، فهمید ولی عمل نکرد. این آقا هیچ جوری توجیه نمیتونه بکنه. بت پرست باشه توحید رو قبول نکرد، توجیه نمیتونه بکنه. کافر به کی میگن؟ به کسی که حقیقت را فهمیده. یعنی اون کافری که خیلی وضعش خطرناکه چند تا اصطلاحه. اون اصطلاح اصلی اینجاست، حقیقت رو فهمیده ولی زیر بار نرفته. این خیلی خطرناک. کسی که حقیقتی رو بفهمه زیر بار نره خیلی خطرناک. حالا میخواد توحید باشه، میخواد نبوت پیغمبر باشه، میخواد ولایت امیرالمومنین باشه، بفهمه، قدیر شد، روز روشن شد، فهمید، نپذیرفت. میخواد آقا حق همسایه باشه، میدونه این جا پارک تو سند مال همسایه است، ولی میگن چرا پارک میکنی اینجا؟ میگن چون مال منه. یعنی حق را انکار میکنه. به همسرش ظلم میکنه، یه وکیلم میگیره 4 تا میذاره روش که تا دادگاه پدرشو در بیاره. اینا در مفهوم کافرن. در مفهوم هر کسی هر حقی رو بپوشونه کافره. طبعا هرچه حق بزرگتر کفرم شدیدتر. و این نمیتونه احتمال بخشش بده. چرا؟
چون قیامت توجیه نداره. میگن مگه نمیدونستی جا پارک اونه؟ میگه چرا؟ میپسی چی؟ نمیدونستم و نشنیدم و تو کتاب مرجم نبود دیگه نداره که، توجیه نداره چون میدونسته. نمیدونستی مگه علی امام سلام الله علیه؟ میگه چرا؟ اگه چرا تموم شد. نمیدونستی مگه احد واحد فرد صمد خدا؟ رفتی سراغ گاو. میگه چرا؟ فهمیده بودم. دیگه حرفی نداره دیگه. لذا کافر بهشتی نخواهد شد. کسی که این خیلی خطرناکه. این روح همه مسائل تربیتی ماست. دعوای زن و شوهری 99% به خودمون رجوع کنیم میفهمیم حق با کیه. نمیخوایم کوتاه بیایم. این ورود وادی کفر آقا خیلی خطرناکه. نمیگم تو خیابون این بعد تو دادگاه خانواده رفتی بگی کافر کافرا. اون کفر و ایمانی که تو دنیاست یه بحث دیگه ایه. هر کی تو دنیا شهادتین به لب بیاره ما بهش میگیم مسلمان، غیر کافر. اما اون کافری که قیامت چوب تو آستینش میکنن پدرشو در میارن، اون کسی که حقیقت را انکار میکنه. حقیقت کوچیک را یا حقیقت بزرگ را، توحید و نبوت و ولایت رو فهمیده و انکار میکنه، یا حق همسرش رو فهمیده انکار میکنه، حق پدرش رو فهمیده انکار میکنه، حق همسایه رو چک داده میدونه بعد پاس کنه میزنه زیرش میگه نه این مال طلب فلانجا بود، حق طرف رو انکار میکنه. این خیلی خطرناکه. درست شد؟ حالا بیایم جلو. اینجا الان ابلیس مسئلهش چی بود؟ مسئلهش کفر بود. استکباری که به کفر منجر شد. چرا؟ چون آدم مسجوده، باید براش سجده کرد. خدا فرموده. اینم فهمید. نگفت من نفهمیدم. I don't understanding مثلا. Repeat again. Pardon. متوجه نشدن. نگفت فهمیدم. صدا خوبه، صدا واضح رسید، نمیخوام. انا خیر من بهترم. شنید و فهمید و زد زیرش. این کفره. درست شد؟ هر جا حقی رو بفهمیم، اون جاهایی که ما حساس میشیم خطرناک میشه که بعضیا چپی بشن راستی بشن، بعضی آبی بشن قرمز بشن. برای اینه که تو تعلقهای شدید کمک میشه به آدم که حقیقتی را انکار کنه. 6 تا خوردن بازم میگن ما بهتریم. آقا حق را بپذیر. همینجوری ما مفاهیم دینی رو مصرف میکنیم دیگه. نیم ساعت 40 دقیقه حرف میزنه آخر مصرف میکنه. حالا 4 تا خوردن که هر چقدر شما بفهمید. اون تعلق که شدید باشه باعث میشه که به راحت بهش کمک میکنه که نپذیر. به کفر کمک میکنه. لذا طرفداری از تیم فوتبال خطرناک نیست. باید دقت کرد اونجایی که یو طرفو میشورن والده شد شیر سماور و داور و اونجا یه آدمه که حرمتش اعظم من البیته و یو 70,000 نفر هر شی کوچیک و بزرگی رو به سمت طرف میگه. حقشو داری انکار میکنی. پس مسئله اینه که حق نباید زیر پا بره. درست؟ ابلیس هم این کار کرد. حالا بریم زمان پیغمبر. ساعت چنده؟ 10. یه خورده دیگه برم جلو. 7-8 دقیقه خوب بزن. یه مثال بزنم حالا ببینید. پس مسئله اینه که شما حقو بفهمی عمل کنی. فعلا. تا برسیم بعداً ببینیم کی به کربلا میرسیم. این خدا پیغمبر رو که فرستاده، پیغمبر اکرم اطاعتش محض واجبه دیگه. آیاتی که نمیخواد با هم مرور کنیم. ما آتاکم الرسول فخذوه. درسته؟ دستور داد چشم. ما نهاکم عنه فانتهوا. گفت نه چشم. ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرة من امرهم. خدا و رسول امر کردن، کسی اصلا اختیار نباید به خودش بده که بخواد چیکار کنه خلافش بگه. من یعص الله و رسوله، کسی خدا و رسول رو نافرمانی کنه فقط ضل ضلالا بعیدا. چه اطیع الله و الرسول، اطیع الله و اطیع الرسول و همین فراوونه دیگه.
این پیغمبر ما ینطق عن الهواه، ما انا من المتکلفین، خودش مثلا چیزی اضافه نمیکنه، اگر هم اضافه کنه به امر الهی اضافه میکنه. خب حالا پیغمبر دستور میده. در منطق دین خدا بگه از قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، با اینکه پیغمبر بگه از قلنا للمسلمین اسجدوا ل یه چیزی، فرقی نداره. درست آقا؟ در جامعه اسلامی اولین نقطه افتراق اینجا شد. اونجایی که پیغمبر نگاه بهش شبیه نگاهی بود که یه عده‌ای نگاهشون شبیه ابلیس به خدا بود. ابلیس به خدا گفت رب به ما اغویتنی، دیگه این همه من 6000 سال این همه عبادت کردم، نمکم چشتو بگیره، چند هزار رکعت من نماز خوندم، چند ساعت تو روز، مثلا همچین بهره‌وری کی داره؟ ندید گرفتی گفتی به آدم سجده کنی، منم قاطی کردی، حقمو ندیدی. ته شرک اینه که من برات عبادت میکنم، من بهتر عبادت میکنم، من بیشتر عبادت میکنم. انگار که مثلا خدا از این بازیاست که چند تا جون دارن، هی ابلیس که نماز میخونه جوناش پر میشه. امیرالمومنین نماز بخونه یا نخونه برای خدا فرق نمیکنه، چه بس ابلیس بیچاره بدبخت خیال کرد که 6000 سال روزی چند هزار رکعت نماز خوندم دیگه، ببین بازوات اگه گنده شده خدا یا قوی عزیز شدی مال عبادات منه. یعنی فهمید خدا گفته، زد زیرش. همین اتفاق برای پیغمبر افتاد. پیغمبر حرف میزد، مسلمین دو دسته شدن. مسلمین دو دسته. وقتی میگم مسلمین فعلا یعنی کسانی که شهادت این گفتن. بعدن اگر رسیدیم اینا رو تفصیلی جز به جز میگم کی به کی بود. هر کی شهادت این میگه تو الان این جامعه‌ای که عزادارن مسلمان‌ها و شیعیان امیرالمومنین دیگه، شما نمیای منو مثلا فرض کنید که یه آزمایش بکنید ببینید من درجه ایمانم چقدر، نفاق دارم ندارم، منم شما همه عزادار امام حسینید دیگه. درسته؟ حالا ممکن کلی افکار با هم تفاوت داشته باشه از خیلی جهات. پیغمبر که دستور میداد مسلمین دو دسته کلی میشدن. یک دسته کلام پیغمبر رو کلام الله میدیدن، بی کم و کاست، معصومانه، دقیق، مولا درزش نمیره. یه گروه این گفت مثل که اشتباه کردی یا سجده کنم من که بهترم، مثل این که بگم یا رسول الله رو به کدوم جهت سجده کنیم، بفهمید به این طرف بگی ولی اون رو هواش بهتره، باده هم خوب میاد، ویو خوبی هم داره. طرف میگفتش که رفته بودم پشت بوم، داشتم حوض استخر خونه همسر نگاه میکردم، 12 سالم بود، خالم اومد پشت بوم، من گفتم الله اکبر، گفت ولی قبله این وری بود. حالا آقا پیغمبر میگه قبله این طرفه، چشم، بگه اون طرفه، چشم. یه گروه میگفتن هر چی پیغمبر بگه خدا گفته، یه گروه میگفتن نه این هنوز جا داره که تا چکش بزنیم تا دقیق بشه کلام. حالا یه مثالو که یه استادی به من فرمود چرا این بحثو مطرح میکنی، این روایتو نمیخونی؟ گفتم چشم آقا میخونم، این روایتو میخونم، اینجا روزه میخونیم، رو میخونم. یه نفر یه کاری کرد، خیانتی کرد، جسارتی کرد، سبی کرد پیغمبر رو. پیغمبر فرمود که این همون کسیه که اولین پرچم‌های گمراهی رو یکیشو این ور می‌داره. ذو صدیه گفتن. حالا چون توضیحش خود مثبت 48 ساله، من فرض میکنم که مثلا فرض کنید بازوش یه ورم قلمبه‌ای داشت، اسمی به یه جهتی بهش هم چیزی گفت. پیغمبر فرمود که این از مسند ابی یعلا موصلی میخونم، جای دیگه اومده. فقال رسول الله لابی بکر قم فقتله، گفت برو اینو بکشش. پیغمبر از قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس، گفت من بهترم، این سجده غلطه. اینجا پیغمبر فرمود برو اینو بکش. خب
فدخل ابوبکر فوجده قائما یصلی. رفت دیدین آقایی که دست قلمبیه زستدیه یا زستودیه داره نماز میخونه و ولا الضالین بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه. این هنوز بقره نازل نشده، حفظ داره میخونه چون قرآن بقره نازل نشده. این برادرها هم اصلا از روی بقره نمیتونستن خب بخونن. عجب بابا، این آقا التماس دو برگشت. فقال ابوبکر فی نفسه ان للصلاة حرمة و حقا. نماز میخونه. ولو ان استأمرت رسول الله، ولو اینکه پیغمبر دستور داده باشه. نماز میخونه. این نماز میخونه. فجاء الیه فقال له النبی اقتلته. پیغمبر وقتی اون گفت کشتیش؟ گفت نه رأیته یصلی انا خیر من. با حفظ احترام همونه دیگه. حالا اصلا انشالله توبه کرده، من نمیخوام هر کی که بوده است. و رأیت للصلاة حرمة و حقا. به نظر من نماز حرمت داره بابا. خونه مسلمان رو که خود شما میفهمید مسلمان رو که نباید کشت. تطبیق با کیه؟ مثل اون که خیر بودن با کیه؟ کی تشخیص میده؟ خب اینجا 1 در 1000 احتمال داشت که پیغمبر بفرماد دم شما گرم، به نکته مهمی اشاره کردید، من ملتفت نبودم و خیلی ممنون، این عقیده ماست و درست است. اینجا پیغمبر اینجور فرمود. بعد گفتش که آقا حالا اگه با این حساب میخوای برم بکشم، یعنی من تذکر آیین‌نامه‌ای رو داد. پیامبر فرمود لست بصاحبه‌ای، تو این کار نیستی، اذهب انت یا عمر فقتله، تو برو بکش. دیگه اینجا اصلا جا نداشت. نفر دوم دیگه قصه لو رفته دیگه. میگه اگر شما خیال میکردی که باید تذکر آیین‌نامه‌ای هم بدیم، اون نفر اول بود دیگه. نفر دوم دیگه تذکر آیین‌نامه‌ای نباید میداد. فدخل عمر المسجد فاذا هو ساجد فانتظره طویلا. رفتی تو سجده است، داره میگه عظم الذنب من عبدک فلیحسن العفو من عندک. یا حال خوشی هم داره. اینم وایساد گریه کنان آقا التماس دعا برگشت. گفت ان للسجود حقا ولو ان استأمرت رسول الله فقد استأمره من هو خیر منی. ولو اینکه پیغمبر بهتر از من نفر اول فرستاده بود. فجاء النبی، حضرت فرمود که کشتی؟ گفت نه رأیته ساجدا و رأیت للسجود حقا. سجده میکنه. و ان شئت ان اقتله قتلته، میخوای برم بکشم. حضرت فرمود که لست بصاحبه‌ای، تو میخواستی بکشی میکشت. قم یا علی انت صاحبه ان وجدته، برای پیداش کردی بکشش. فدخل فوجده قد خرج من المسجد. رفتید نیست دیگه. حضرت هم فرمود اگه هست. آمد پیش پیغمبر گفت یا رسول الله کشتی؟ نه یا رسول الله. چرا؟ نه اینکه سجده میکنه. گفتش نبود دیگه. حضرت فرمود لو قتل اليوم اختلف الرجلان من امتی حتی یخرج الدجال. این عامل اختلاف بزرگیه در آینده. این همونیه که روز نهروان امیرالمومنین بین کشته های نهروان میگشت میفرمود ما کذبت ولا کذبت، من دروغ نمیگم، به منم دروغ گفته نشده. اینقدر گشتن تا جنازه این دست قنبلیه رو پیداش کردن. در نهروان کشته شد. درست شد آقا؟ ببین فعلا به اینجا برسیم که در زمان پیغمبر، حالا این مثالا خواهم زد، 2 نگاه به پیغمبر بود. تکلیفش اگه معلوم بشه جلوتر معلوم میشه که اسلامیت رفتار سید الشهدا به چیه. 2 نگاه زمان پیغمبر بود. کلام پیغمبر کلام خداست یا نه؟ یه مثال و 2 مثال هم نداره. باشه بقیهش برابر. من چون این بحثی خورده دقت میخواد سعی کردم توش خورده زهرماری قاطی کنم که شما با بحث همراه بشید.
بس جدیه این. بعدن میگی تمدن اسلامی. خب شما یه بار تمدن اسلامی مهم بنی امیه رو داشتی، مساجد بزرگ که هنوزم مسجد الزهرا هنوزم از آثار مهم باستانی تمدنی. اسلامی بود یا نبود؟ چیش اسلامی بود یا نبود؟ میدونید که دنیا تمدن اسلامی قرن 4 و 5 ما رو قبول داره، اسمش هم وجود تمدن اسلامی. حالا تمدن اسلامی بود یا نبود؟ اسلامی بودن تمدن اسلامی به چیه؟ امروز خیلی طرفدار داره، میگن کاش این تو بحثات تمدنی نی. خب تمدنی بخواد باشه مبانیش چیه؟ مبانیشو باید در آورد. حالا انشالله میریم جلو با هم ببینیم بحث کجا میره. به نظر من خیلی بحث مهمی. خب اما توسل امشب یه روزه یه نفر خونده، من بیچاره هم نمیدونم چرا دل نازک شدم نمیتونم روزه بخونم. خدا رحمت کنه حاج محسن عسکری گفت اسم امام حسین بیاد برای گریه کردن بس است، برای نام حسین بس است برای گریستن. بار آدم سنگین میشه بعضی حرفا رو بزنه. آقا روزی که از مکه خارج شد همون روز مسلم ابن عقیل شهید شد. وسط راه که رسید خبرش رسید. امشب باید چشم دلمون با کاروان حضرت همراه باشه. بچه ها توی کاروان حرکت میکنن، یه سفری میریم، میگیم میخوایم بریم زیارت، میخوایم بریم مشهد، میخوایم بریم لب دریا. یه شوقی هست، ولو خدای نکرده سفر توش تصادف بشه، خطر باشه، مرگ باشه، اولش نمیدونن، ناگهان اتفاق میفته. اما سید الشهدا از مدینه خرج منها خائفا یترقب، مخفیانه آمد بیرون. نمیتونست زن و بچه رو تو مدینه نگه داره، چون که اینها رو میگرفتن، شکنجه میکردن، بی‌آبرویی میکردن. من اینو تو یه جمله عرض کنم که فردا فقط بهش اشاره کنم. بنی امیه چون خیلی بی‌حیثیت بودن، دوست داشتن اسم ناموس اهل بیت این ور اون ور مطرح بشه. توضیح داره، ولی با اینکه غلطی هم هیچ وقت نمیتونستن بکنن، بنی امیه خیلی کثیفن. هر کس میخواست مسخرشون کنه میگفتن آره والیت آل امیة الطهر المیامین الغرر. آره بنی امیه همه حلال زدن. مسخره کسی میخواست بود، اینقدر اینا بی‌آبرو بودن و اینا میخواستن اون یکی از نقاط قوه و مسائل ایمانی و جهاد و نماز شب و که نمیتونستن اینا رقابت کنن، اما میتونستن که سعی کنن بعضی از حرمتها رو انکار کنن یا خبری منتشر کنن. دنبال این بودن. لذا سید الشهدا زن و بچه هم با خودش همراه کرد. با خودش هم که همراه کرد، بعدن خطبه زینب کبری در شام ببینید، حتی اونو دلم نمیاد جمله‌شو تکرار کنم. فرمود ما را این مسیری از کربلا تا شام آوردین، هر کس و ناکسی. جملات خود از زینب خودتون برید ببینید. با اینکه عزت داشت، با اینکه داشت تو دهن یزید میزد در مقام عزت، ولی به بعضی از مظلومیت ها اشاره کرد. عملاً به غلطی منجر نشد. ولی یه عالمی رو زمان رضا شاه ملعون گفته بودن که باید 4 تا از آخوندهای مهم فلان شهر بیان، زن و بچه‌شونو بی حجاب بیارن نمایش بدن که باب خیلی چیزا باز بشه. گفته بود من این کار نمی‌کنم. گفته بود نکنی زن و بچه‌تو اسیر میگیرن. گفته بود بگیرید اینا رو اسیر، زن عفیف و اسیر بگیری میمیره. بعد شروع کرده بود گریه کردن.
گفتم زینب کبرا تا پیامو به شام برسونه 1000 بار مرد و زنده شد. بمیرم برا زینب جان. خیلی امام حسین برای هدایت ما سرمایه گذاری کرد. خلاصه حضرت خرج منها خائفا یترقب، مخفیانه زن و بچه رو به خودش همراه کرد، مجبور بود. بچه ها میفهمیدن که سید الشهدا وقتی مخفیانه میاد یعنی خطر، یعنی یزید گفته گردن بزنید او رو در مدینه. تو مکه به خاطر شرایط مکه نمیتونستن حضرت رو دستگیر کنن، چون نمیخواستن بین مسلمونا بعضی چیزا معلوم بشه. سید الشهدا هم میفرمود من از مدینه اینجوری اومدم، اینا میخوان منو بکشن. تا حضرت دید شرایط جوریه که بعد از مکه خارج بشه. این بچه ها خوف دارن. از روز 28 ذی‌حجه، 28 رجب که از مکه مدینه را افتادن، 3 شعبان رسیدن مکه، 3-4 ماه اونجا بودن. از روز 8 ذی‌حجه که راه افتادن تا امروز 21-2 روز تو راهن. چه راهی؟ راهی که هر اومد گفت عبیدالله گفته جعجع بالحسین، سخت بگیر، جایی که سایه باشه وای نمیستیم، جایی که نزدیک به آب باشه وای نمیستیم. یه لحظه نباید سایه رو سر بچه‌هات بیفته. این بچه‌ها که مظهر غیرتن، باباشون هم خود غیرت الله، میدیدن که اوضاع جوری. خبر شهادت مسلم هم که شنیده بودن همه رفته بودن. بچه‌ها دیدن که کاروان پر جمعیت امام با شنیدن خبر شهادت مسلم کم جمعیت شد. در نتیجه حتی اگر این بچه‌ها بنات رسول الله نبودن و با حالت عادی بچه‌های ما هم اگر بودن، نگران جان امام حسین بود. دیگه از بعد از شنیدن خبر شهادت مسلم، عبیدالله حر جوفی میگه هیچ وقت برای کسی انقدر دلم نسوخت مثل اون لحظه ای که حسین رو دیدم هر جا میرفت بچه ها دورشو گرفته بود. دختر و پسر، رقیه و حضرت باقر، دیگه هر لحظه میگفتن معلوم نیست تا کی فرصت داری، خدا شهدا رو رحمت کنه. این تصاویری که هست میخواد بره، بچه میاد پاشو میگیره، نمیخواد بابا بره، نمیخواد بابا بره. چه مرد بودن اونایی که یا لیتنا کنا معکم. میگه بچه ها دورشو گرفته بودن هر جا که میرفت، یعنی همه نگران بودن. آقا خودشو از تک و تا نمینداخت تا آمدن رسیدن به جایی که اسب حرکت نکرد. حضرت فرمود اینجا اسمش چیه؟ چیزایی گفتن. اونجا قاضریه است، اونجا تفه، یه دشت بود دیگه، هر جاش یه اسم داشت. اینجا نینواست. فرمود اون چیه مثلا؟ گفتن اونجا کربلاست. فرمود اعوذ بالله من الکرب والبلا. قبلش اینو بگم، داریم ظاهرا تو مجلس ثعلبی است که حضرت تو منزل ثعلبی که اومده بودن استراحت کنن، سرش رو پای علی اکبر بود، یه لحظه چشماشو باز کرد، روایت میگه دخترها رو نگاه کرد، گریه کرد. هم امام میدونه که به زودی این وصل به فراق تبدیل میشه، هم بچه ها میدونه، ولی به رو هم نمیارن. دیدی ما یه عزیزی بیمارستان داشته باشیم میگیم انشالله خوب میشه، دکتر جوابم کردیم انشالله خوب میشه، فعلا نفوس بد نزن. هم سید الشهدا میدونه از اینها باید جدا بشه، هم اونا میدونه. تا رسیدن به اون جایی که فرمود اعوذ بالله من الکرب والبلا آهنا مناخور کابنا. اینجا متوقف میشیم، ها هنا محطر حالنا، اینجا خیمه میزنیم، بار میاندازیم. و سر مبارکشو پایین انداخت آروم، همون حرفی که بابایش زده بود. فرمود ها هنا مسفک و دمائنا، خون من رو هم اینجا میریزن. اونی که تا حالا به خاطر بچه ها خودشو نگه داشته بود، زینب کبرا به سینه زنان اومد جلو.
گفت الیوم ماتت امی فاطمه. مادرم که از دنیا رفت گفتم خدا سایه تو رو سرم حفظ کنه. الیوم مات ابی علی، الیوم مات اخی الحسن. بابام از دنیا رفت گفتم خدا سایه تو رو سرم حفظ کنه. داداشم مجتبی از دنیا رفت گفتم خدا سایه تو رو سرم حفظ کنه. شروع کرد به صورت زدن. من یه جمله بیشتر نمیگم، زبان حال میگم. امام حسین فرمود زینب جان اینقدر نزن، به زودی